جاده ابریشم، اسمی که بارها و بارها شنیدیم و خیلی هامون حتی امروزه داریم در دل شهرهایی که در کناره‌های این مسیر ساخته شدن زندگی می‌کنیم، مثل نیشابور، گرگان، قزوین، تبریز و غیره. اما سوالی که ایجاد میشه اینه که اصلا چه زمانی و به چه دلیل یک همچین ابر پروژه‌ای ساخته میشه تا خط اتصالی باشه از دنیای مشرق زمین به جهان غرب. و نکته مهمتر این که نقش بسیار پررنگ ایران زمین به عنوان یک مفصل حیاتی در میانه این مسیر چی بود؟ این جاده نه تنها جریان مبادلات کالاهای مهم از شرق تا غرب رو فراهم کرده بود، بلکه مسیری برای تبادل فرهنگ‌ها، ادیان و رشد و تکامل جهان شده بود. و اما سوال آخر این که چی شد که راه‌های ابریشم به دست فراموشی سپرده شدند و دیگه ازشون استفاده‌ای نشد؟ جاده ابریشم یکی از قدیمی‌ترین راه‌های ارتباطی تمدن بشری و شاهراه حیات اقتصادی و فرهنگی در جهان قدیم بود. راهی که با وجود گذشت قرون طولانی و اختراعات شگفت‌آور صنعتی نه تنها منجر به بهتر شدن ارتباطات شد، بلکه تسهیل کننده معاملات تجاری بود. اولین نشانه‌های ساخت جاده ابریشم در زمان هخامنشیان رقم خورده بود، دورانی که این امپراتوری به اوج شکوه خودش رسیده بود. تمامی لشکرکشی‌ها، گسترش قلمرو، ساخت کاخ‌های باشکوهی مثل تخت جمشید نیاز به یک پشتوانه مالی خوب داشت و این پشتوانه مالی توسط رونق کسب و کار و تجارت در این امپراتوری تأمین می‌شد. در پادشاهی هخامنشیان جریان وسیع از راه‌های طولانی احداث شده بود که هم درهای تجارت جهانی رو بر روی پارس‌ها باز می‌کرد و هم مسیر به مقصد رسیدن پیک‌های شاهنشاهی رو آسون کرده بود. بنابراین راه‌های ابریشم از قلب مسیرش یعنی ایران زمین شکل گرفته بود. با گسترش امپراتوری هخامنشیان تعداد و طول این جاده‌های شاهی نیز بیشتر می‌شد، طوری که گفته میشه داریوش بزرگ برای ساخت کاخ باشکوهش دستور داده بود که آبنوس مرغوب و نقرش رو از مصر بیارن، چوب صدرش رو از لبنان، طلای نابش رو از باختر، لاجوردش رو از سوق، فیروزش رو از خوارزم و عاجش رو از هندوستان. و این نشون میده که این راه‌ها و جاده‌ها تا چه حد گسترده شده بودند. با روی کار اومدن اسکندر مقدونی و بعدها تشکیل امپراتوری سلوکیان در فلات ایران، اهمیت این جاده‌ها بیشتر به چشم اومد و پروژه یونانی سازی شرق باختر نیز کمک زیادی به رشد توسعه جاده‌های شاهی کرد. اما برای اولین بار در زمان اشکانیان بود که رشته اتصال این راه‌ها و جاده‌ها از امپراتوری روم تا ایران اشکانی و حتی به چین رسید. درست زمانی که دو قدرت بزرگ اون دوران یعنی پارت‌ها و امپراتوری روم در جنگ و جدل سر سرزمین‌های غرب ایران و ارمنستان امروزی بودند، این طرف در شرق یک قدرت سومی در حال شکل‌گیری بود. سلسله هان به عنوان دومین سلسله امپراتوری چین در حال قدرت گرفتن بود، اما یک مانع بزرگ سر راه خودش بود و اون قبایل شمالی شیونگنو بودند که در مرزهای شمالی و غربی خسارت‌های زیادی به چین وارد می‌کردند. بنابراین امپراتور هان یکی از سران خودش رو به غرب و نواحی آسیای مرکزی فرستاد تا با قبایل این نواحی متحد بشه. اما در جریان این اتحاد چینی‌ها متوجه اسب‌های بسیار تنومند و خوش‌بنیه قبایل آسیای مرکزی شدند. بنابراین تعداد بسیار زیادی از اسب‌های این نواحی رو خریدند و به سرزمین خودشون بردند تا به وسیله اون خطر قبایل شمالی شیونگنو رو از مرزهاشون دور کنند. زمانی که مرزهای شمالی به آرامش رسید، امپراتور وو پادشاه چین توجهش به غرب و اقلام و کالاهای تجاری که در دو امپراتوری پارت و روم وجود داشت جذب شد. بنابراین دستور به ساخت جاده‌هایی داد که چین رو به شرق امپراتوری اشکانی وصل می‌کرد. این راه‌ها تو سال 130 قبل از میلاد ساخته شد و شرق رو به جهان غرب اتصال داد. حالا در جهانی که سه قطب اصلی داشت، راه‌ها و جاده‌های ابریشم نقش بسیار پررنگی رو ایفا می‌کردند. سه قطب اصلی که شامل چین، ایران و روم می‌شد. اما داستان امپراتوری روم هم نقش زیادی در گسترش این راه‌ها داشت. روم در ابتدا شهر کوچیکی بود که رفته رفته به دولت شهرهای ساحلی اطراف خودش مسلط شد و تونستن تو کمتر از چند دهه به قدرت مطلق منطقه تبدیل بشن. ستون فقرات روم ارتشش بود که با معیارهای سختگیرانه‌ای آزموده و برزیده میشد. اما اون چیزی که امپراتوری روم رو به عصر جدیدی پرتاب کرد، جهتگیری اون به سمت دنیای شرق. رومی‌ها به قدری از قدرت و ثروت رسیده بودند که دیگه سرزمین‌های سرد شمالی اروپا براشون جذابیتی نداشت
و فقط یک چیز بود که توجه اونها رو به خودش جلب میکرد: تمدن، فرهنگ و ثروتی که در دنیای شرق وجود داشت. اما قبل از اینکه روم به سمت شرق لشکرکشی کنه، زمانی تونسته بود عظمت و افتخار به دست بیاره که مصر رو فتح کرد. مصری که به خاطر کشاورزی پر رونق و محصولات فراوان منجر به شکوفایی روم و ثروتمند شدن این کشور شد. ثروت و شکوهی که در شرق وجود داشت، توجه اگوستوس امپراتور روم رو به سمت خودش جلب کرد. بنابراین از همین زمان بود که روم به سرزمین‌های خاورمیانه وارد شد و با خیال نبردهای آسان و تسلط بر این سرزمین‌ها آتش جنگ برافروخت که البته سد محکمی مثل اشکانیان اجازه همچین خیال پردازی رو به رومی‌ها ندادند. از این طرف ثروتمند شدن روم منجر به سلیقه گران خاندان‌های سلطنتی در این کشور شده. در میان کالاهای گران و تجملاتی که به روم میرسید، ظهور یک کالا سر و صدای زیادی به پا کرد: ابریشم چینی. خیلی زود پارچه‌های ابریشمی جای خودشون رو در میان طبقه اشراف روم پیدا کردند و به یک کالای بسیار گرانبها تبدیل شد. ابریشمی که چینی‌ها روش تولید و پرورش اون رو تا قرن‌ها پنهان نگه داشتند، چون که تجارت بسیار پرسودی رو براشون فراهم کرده بود. ابریشم به قدری مهم و ارزشمند بود که حتی بعضاً به جای سکه و طلا استفاده می‌شد و به سربازان چینی به عنوان حقوق داده می‌شد. تمام این اتفاقات از ثروت اشراف روم و سلیقه گران این جامعه تا راه‌هایی که صدها سال قبل در ایران زمینه‌ساز گسترش معاملات تجاری در جهان شده بود و وجود کالاهای ارزشمندی مثل ابریشم در چین و ادویه در هند منجر به حیات و سرزندگی در تجارت شد و راه‌های ابریشم جریان بسیار مهمی از معاملات تجاری انواع کالاهای مصرفی و تزیینی رو رهبری کردند. و چه شهرها و آبادی‌هایی که در مسیر چند صد هزار کیلومتری این جاده‌ها ساخته شدند و رونق گرفتند. اما نکته مهم دیگه این که راه‌های ابریشم فقط منجر به رشد و توسعه تجارت نشدند. در واقع راه‌های ابریشم علم و صنعت و دین و مذهب رو در سرتاسر جهان گسترش دادند. تاجران و مردمان مختلف با فرهنگ‌ها و ادیان متفاوت رو با هم روبرو کردند و همه اینها در کنار هم منجر به شکوفایی تمدن بشری و رشد سریع جوامع شد. جدای از اینها، ابریشم به قدری در جوامع اروپایی مورد مصرف قرار گرفت که بعدها امپراتوری روم شرقی دستور داد 2 مرد به صورت مخفیانه و به عنوان راهبان مذهبی وارد چین بشن و مقدار زیادی ابریشم بدزدند تا خود بیزانس شروع به تولید ابریشم کنه، چرا که هزینه‌ها و ثروت زیادی در غرب صرف خرید این کالای گرانبها میشد. اما کالاهای مهم دیگه نیز در این مسیر بین جهان شرق و غرب معامله میشد که یکی از مهمترین اونها کاغذی بود که چینی‌ها اختراع کرده بودند و ورود این کالای ارزشمند به جهان غرب زمینه‌ساز ثبت تاریخ توسط تاریخ‌نگاران و گسترش علم و فلسفه در جهان بود. حتی باروت نیز در این مسیر به اروپای معاصر راه پیدا کرد که میشه گفت بعدها به نوعی منجر به تغییر جهان شد. اما همونطور که کالاهایی از شرق به غرب تجارت میشد، اقلامی نیز از غرب به شرق آورده میشدند، مثل ظروف شیشه‌ای، منسوجات، پوست حیوانات و انواع خود حیواناتی که در غرب وجود داشتند. و این نشون میده که جهان شرق و غرب چقدر به واسطه راه‌های ابریشم رشد کردند و شکوفا شدند. نحوه تجارت بین بازرگان‌ها نیز اصولاً به این شکل نبود که یک بازرگان مثلا از غرب تا چین رو طی کنه و اصولاً بازرگان بخشی از مسیر رو طی می‌کرد و در بازار شهری دیگه یا کشور دیگه کالای خودش رو مبادله می‌کرد و به فروش می‌رسوند. همین روند بین بازرگان‌های زیادی ادامه پیدا می‌کرد و کالا از غرب به شرق و یا از شرق به غرب می‌رسید. البته باید اشاره کرد که به واسطه همین رفت و آمدها بیماری‌های زیادی نیز در سرتاسر دنیا پخش می‌شد، مثل بیماری طاعون. اما این جریان و جاده‌های ارزشمند ارتباطی در قرن 15 زمانی که امپراتوری عثمانی موفق به فتح قسطنطنیه شد، رو به فراموشی پیدا کرد، چرا که عثمانی‌ها مسیر تجارت رو از شرق به اروپا قطع کردند و جلوی ورود کالاها رو به اروپا گرفتند. بنابراین اروپایی‌ها چاره‌ای نداشتند جز اینکه مسیر جدیدی رو در دریاها کاوش کنند و راهی پیدا کنند تا دوباره خودشون رو به خلیج فارس، هند و چین برسونند. رشد و توسعه کشتیرانی در کنار این کاوش‌ها مسیر جدیدی رو در دنیای اقیانوس‌ها برای مراودات تجاری باز کرد و تجارت‌های دریایی به قدری خوب و با هزینه‌های کمتر انجام می‌شد که دیگه اهمیت جاده‌های ابریشم رفته رفته کمتر شد. اگرچه مسیر جدید و بسیار بهتری برای تجارت جهانی پیدا شده بود، ولی همین ابزاری شد برای اروپایی‌ها در قرن‌های بعدی
به جهت استعمار در آسیا و آفریقا. این ویدئوی اول از مجموعه ویدئوهای راههای ابریشم و نتایج اون در جهان بود. تو ویدئوهای بعدی راههای دین، راههای انقلاب، راههای جنگ و تمام آثاری که از جاده‌های ابریشم بر تاریخ جهان به یادگار مونده رو بررسی می‌کنیم. ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید تا از روایت تاریخ راههای ابریشم در آینده بسیار نزدیک مطلع بشید. ما هر یک شنبه با یک ویدئوی جدید در استودیو شیار به استقبالتون میاد.